سلام، من مجیب هستم. امروز می خواهم تا با شما یک جا به فرمی سرشماری مرور داشته باشم تا شما را در تکمیل کردن فرمی سرشماری کمک کنم. قبل از این که شروع کنم می خواستم معلومات مهم را در مورد سرشماری با شما شریک سازم. در هر 5 سال یک بار اداره سایه استرالیا هر فرد و خانواده را در استرالیا شمارش می کند که ای به نام سرشماری یاد می شود. در سرشماری سوال ها در مورد سن شما، محل تولد، دین، اصل و نسب، زبانی که در خانه با او صحبت می کنید، کار و تحصیلات از شما پرسیده می شود. معلومات سرشماری در برنامه ریزی خدمات برای خانواده ها و جوامع کمک می کند. از مراقبت های صحی و تحصیلات گرفته تا به حمل و نقل و ساخت زیربناها. سرشماری اجباری می باشد. شما باید معلومات تمام اعضای خانواده را که به روز 3 شنبه 10 آگست در خانه شما موجود بودند ثبت کنید، به شمول بازدید کنندگان و نوزادان. اگر شما تا هنوز فرمی سرشماری خود را تکمیل نکردین، تا هنوز برای تکمیل فرمی سرشماری دیر نیست. معلومات شخصی خود را که شما در سرشماری ارائه می کنید بر اساس قانون محافظت می شود. این معلومات با سایر سازمان‌های دولتی و اشخاص دیگر شریک نمی شود. بر بنیاد معلوماتی که در مورد خود و خانواده خود شریک می سازید، هیچ کس نمی تواند شما را شناسایی کند. در صورتی که به کمک ضرورت دارید و می خواهید با یکی از کارمندان به زبان دری صحبت کنید، به خدمات ترجمانی تست نشنل به شماره 131-450 به تماس شوید. باید داشته باشید که سرشماری باید به زبان انگلیسی تکمیل شود. در سرشماری 65 سوال موجود است. بنابراین در این ویدیو معلومات زیاد موجود است. باید داشته باشید که شما در جریان جواب دادن به سوالات هر لحظه می توانید ویدیو را متوقف کنید. با شخصی از خانواده خود تماس بگیرید و یا چند دقیقه استراحت کنید. قبل از شروع سرشماری خود را مطمئن سازید که فرم را برای تکمیل آماده کرده اید. تا حال بعد شما از طریق پست دستورالعمل ها را دریافت کرده باشید که می تواند به شکل یک نامه باشد، تا شما فرمی سرشماری را به صورت آنلاین خانه‌پوری کنید و یا می تواند به شکل فرم کاغذی باشد. اگر شما فرمی سرشماری را آنلاین پر می کنید، شما به یک نامه دستورالعمل با شماره سرشماری و پاسورد موقتی نیاز دارید. برای دیدن این ویدیو در یک دستگاه جداگانه از موبایل، تبلت یا لپتاپ استفاده کنید. لطفاً از صفحه census.abs.gov.au دیدن کنید و شماره احصایه و رمز خود را داخل کنید. از شما خواسته خواهد شد که یک رمز یا پاسورد جدید بسازید. مراحل را تعقیب کنید و Start Your Census را انتخاب کنید. در صورتی که شما فرمی سرشماری کاغذی را پر می کنید، لطفاً با حروف بزرگ انگلیسی نوشته کنید و صرف یک حرف را در هر چوکات نوشته کنید و در صورتی که ضرورت به فاصله باشد یک چوکات را خالی بگذارید. شما بعد جواب خود را به انگلیسی نوشته کنید. اگر غلطی کردید هیچ مشکلی نیست، یک خط مایل بالای چوکات بکشید و به چوکات بعدی بروید. اگر شما فرم کاغذی دارید اما می خواهید به صورت آنلاین پر کنید، شماره سرشماری و رمز موقتی در قسمت بالا طرف راست فرم کاغذی موجود است. برای داخل شدن به فرم سرشماری مراحلی که برایتان تشریح شد تعقیب کنید. ما به شما فرم سرشماری را تشریح می کنم تا در تکمیل آن با شما کمک شود. اگر می خواهید به فرم کاغذی درخواست کنید و یا اگر در هنگام سرشماری کسی در خانه شما موجود نباشد و نیاز به پر کردن فرم ندارید، پس لطفاً با خدمات ترجمانی به شماره 131-450 تماس بگیرید. حال می توانید ویدیو را متوقف سازید تا مطمئن شوید که برای تکمیل سرشماری آماده هستید. اگر شما آماده هستید شروع می کنیم. در فرمی سرشماری هدف از دریلینگ معمولا خانه ها می باشد. در فرمی کاغذی سوال اول، دوم و سوم در مورد محل سکونت شما است. سوال اول: آدرس محل سکونت شما کجا است؟ آدرس خانه که در شب سرشماری در آن زندگی می کنید را به جزئیات بنویسید، که این شامل نمبر آپارتمان، فلات یا یونت در صورتی که موجود باشد، نمبر سرک، ایالت یا قلمرو، کد پستی، نام ساختمان در صورتی که ساختمان نام داشته باشد و سوالات زیادی در مورد آدرس بعداً باز پرسیده می شود. سوال دوم:
چی کسی شب سیشن بعد از آگست سال 2021 را در این خانه سپری کرد؟ سوال سوم، در مجموع چند نفر شب سه‌شنبه 10 آگست را در این خانه سپری کردند؟ افرادی که در این خانه زندگی می کنند و همچنان افرادی که از این خانه دیدن می کنند، پس تمام افراد حساب می شود. هیچ کس نادیده گرفته نمی شود. شما باید تمام افراد را که در شب سرشماری در این خانه بودند ذکر کنید، به شمول خود شما، خانم و یا شوهر شما، اعضای بزرگسال خانواده، شامل فرزندان، بزرگسالان، مادر و پدر، برادران، خواهران و اعضای دیگر خانواده، نوزادان، کودکان و نوجوانان، افراد غیر خویشاوند که در خانه همراهتان زندگی میکنند، دوستان و بازدید کننده هایی که تمام شب در این خانه بودند. شما افراد را هم باید شامل لیست سازید که معمولا در این خانه زندگی میکنند اما به دلیل کار از طرف شب در خانه نبودند، اما صبح روز چهارشنبه 11 آگست به خانه برگشتند. به طور مثال کسی که از طرف شب کار میکند. سوال چهارم و پنجم در مورد این است که چه کسی در شب سرشماری از خانه دور بود؟ سوال چهارم، چه کسی در شب سه‌شنبه 10 آگست از خانه دور بود ولی معمولا در این خانه زندگی میکند؟ سوال پنجم، در مجموع چند نفر در شب سه‌شنبه 10 آگست سال 2021 از خانه دور بودند؟ شما باید تمام افرادی که معمولا در این خانه زندگی میکنند ولی شب سرشماری دور بودند ذکر کنید، به شمول افرادی که در تعطیلات هستند، به شمول افرادی که در خارج از کشور هستند، افرادی که برای کار در شفاخانه ها و یا به دلیل دیگر از خانه دور هستند، افرادی که با دوستان یا خویشاوندان خود زندگی می کنند، افرادی که در مکاتب لیلیه هستند، کودکانی که برای ترتیبات مراقبت در شب سرشماری دور از خانه هستند. سوالات زیادی در مورد افرادی که از خانه دور هستند در قسمت‌های بعدی پرسیده می شود. در صورتی که هیچ کس دور از خانه نباشد، گزینه هیچ کسی دور از خانه نیست را انتخاب کنید. لطفاً به یاد داشته باشید که چه کسانی را به عنوان شخص اول و شخص دوم در فرم ثبت کنید. شخص اول باید یک بزرگسال باشد که با اکثریت اعضای خانواده رابطه معنادار داشته باشد. مثال، در خانواده که والدین و فرزندان یک جا زندگی می کنند، شخص اول معمولا کسی می باشد که یا پدر باشد یا هم مادر. شخص دوم تا شخص ششم هر شخص دیگر می تواند که باشد، به شمول خانم و یا شوهر شخص اول، اعضای خانواده بزرگسال، نوجوانان، کودکان و یا نوزادان، کسانی که در یک خانه با شما زندگی می کنند، بازدید کنندگان. در صورتی که بیش از 6 نفر در خانه شما زندگی می کنند، پس آسان ترین راه این است که شما به صورت آنلاین فرمی سرشماری را پر کنید. شما همچنان می توانید یک فرمی کاغذی اضافی را به صورت آنلاین درخواست کنید و یا به خدمات اتومات درخواست فرم کاغذی به شماره 1800-130-250 زنگ بزنید. شما باید نمبر سرشماری خود را بر روی فرم نوشته کنید. سوال ششم، نام تمام افراد را بنویسید که شب سه شنبه 10 آگست را در این خانه سپری کردند، به شمول بازدید کنندگان. در این نام اول شخص و تخلص یا نام خانوادگی آن شامل می باشد. هرگاه در خانه کودک باشد که تا هنوز نام ندارد، به جای نامش بیبی بنویسید. هرگاه در خانه شما کسی فرم جداگانه را خانه پوری می کند، نام آن شخص را در فرم اصلی نوشته نکنید. تمام معلومات شخصی را که شما در فرم سرشماری ذکر کردین با هیچ کس شریک نخواهد شد. سوال هفتم، آیا شخص مذکر، مؤنث و یا جنسیت غیر باینری دارد؟ در این سوال در مورد جنسیت شخص پرسیده می شود که مذکر، مؤنث یا جنسیت غیر باینری دارد. سوال هشتم، تاریخ تولد و سن شخص چقدر است؟ تاریخ تولد همان تاریخ است که فرد در آن تولد شده و سن فرد می خواهد که فهمیده شود که در شب سرشماری سن فرد چقدر است. هرگاه شخص کمتر از یک سال سن دارد و تاریخ تولدش به شما معلوم نباشد، پس در چوکات سنش باید صفر نوشته شود. هرگاه شخص سن و تاریخ تولد خود را نمی فهمد، پس حد زده یک سن برایش بنویسید. سوال نهم، رابطه فرد با شخص اول و شخص دوم چیست؟ برای شخص اول ضرورت به جواب دادن نیست. اگر جوابات بیشتر از یک باشد، رابطه ای را انتخاب کنید که
نزدیکتر باشد. اگر رابطه با شخص اول و یا شخص دوم در لیست گزینه ها نباشد، برای نوشتن رابطه از چوکات Please Specify استفاده کنید. سوال دهم، حالت مدنی فرد در حال حاضر چگونه است؟ گزینه را انتخاب کنید که با وضعیت فرد در شب سرشماری مناسب باشد. متأهل به کسی گفته می شود که ازدواج آن راجستر شده باشد. اگر فرد کوچک است، بنابراین ازدواج نکرده، پس هرگز ازدواج نکرده را انتخاب کنید. اگر فرد طلاق شده یا بیوه است و دوباره ازدواج کرده، پس گزینه Married را انتخاب کنید. اگر شخص طلاق شده و دوباره ازدواج نکرده، پس گزینه Divorced را انتخاب کنید، حتی اگر این شخص در رابطه نیز باشد. اگر شخص با کسی در رابطه است اما ازدواج نکرده، پس گزینه Never Married را انتخاب کنید. سوال 11، آیا شخص بومی یا اهل جزیره تنگه تورس است؟ برای افراد بومی و جزیره نشینان تنگه تورس گزینه Yes را انتخاب کنید. سوال 12، معمولا شخص در کجا زندگی می کند؟ مردم رفت آمد زیاد می کنند و دلایل زیاد وجود دارد که ممکن شخص در جریان سرشماری در خانه نباشد. این سوال در مورد این است که فرد معمولا در کجا بود و باش می کند. اگر شما در هنگام خانه پوری فرم سرشماری در خانه خود هستید، پس همانند سوال اول جواب دهید. اگر شما سرشماری را به صورت آنلاین تکمیل می کنید، آدرسی را که در سوال اول درج کردید به صورت اولین گزینه به شما در لیست خواهد بود. اگر شما در آدرس دیگر زندگی می کنید، گزینه جای دیگر در استرالیا را انتخاب نموده و جزئیات آدرس را تکمیل کنید. برای اشخاصی که معمولا در کشورهای دیگر زندگی می کند و کمتر از یک سال در استرالیا سپری می کنند، گزینه کشور دیگر را انتخاب کنید. سوال 13 و 14 در مورد این است که شما قبلا کجا زندگی کردین؟ سوال 13، شخص معمولا یک سال پیش کجا زندگی می کرد؟ تاریخ 10 آگست 2020. سوال 14، شخص معمولا 5 سال پیش کجا زندگی می کرد؟ تاریخ 10 آگست 2016. پرسیدن در مورد این که شخص یک سال پیش کجا زندگی می کرد به ما کمک می کند تا بفهمیم چگونه در مدت کم از یک جا به جای دیگر کوچ می کند و شیوه مهاجرت های کوتاه مدت و تاثیرات آن بالای جامعه را برای ما بیان می کند. معمولا این که شخص 5 سال پیش کجا زندگی می کرد برای ما کمک می کند تا بفهمیم چند نفر از آخرین سرشماری تا حال تغییر مکان کردند. این سوال برای ما کمک می کند تا تغییر مکان جمعیت نظر به زمان را بفهمیم، تا جایی که ممکن است آدرس خود را با جزئیات بنویسید. سوال 15، آیا شخص دارای تابعیت استرالیا است؟ هرگاه شخص تابعیت استرالیا را داشته باشد، گزینه Yes Australian Citizen را انتخاب کنید و در غیر آن نه خیر را انتخاب کنید. هرگاه شخص دو تابعیت داشته باشد و یکی آن از استرالیا باشد، پس گزینه Yes Australian Citizen را انتخاب کنید. سوال 16، شخص در کدام کشور تولد شده؟ گزینه هایی که در فرم موجود است عبارت است: استرالیا، انگلستان، نیوزیلند، هندوستان، فیلیپین، ویتنام و ایتالیا. هرگاه کشوری که شخص در آن تولد شده در لیست موجود نباشد، پس از چوکات Other Please Specify نام کشور را بنویسید. کشور چین در لیست شامل نیست، اما در چوکات لطفاً مشخص کنید. شما می توانید نوشته کنید چین، هنگ کنگ، مکائو یا تایوان. سوال 17، در کدام سال شخص برای اولین بار با استرالیا آمد تا یک سال و یا بیشتر از آن زندگی کند؟ این سوال تنها وقت پرسیده می شود که شخص خارج از استرالیا تولد شده باشد. سالی که فرد برای اولین بار داخل استرالیا شده را ذکر کنید، نه سال آخرین بار را. سوال 18، پدر شخص در کدام کشور تولد شده؟ سوال 19، مادر شخص در کدام کشور تولد شده؟ برای تمام کشورهای غیر از استرالیا، نام کشور را در چوکات Other Please Specify نوشته کنید. سوال 20، آیا شخص در خانه غیر از لسان انگلیسی به زبان دیگر صحبت می کند؟ اگر شخص تنها به زبان انگلیسی در خانه گپ می زند، پس گزینه No English Only را انتخاب کنید، حتی اگر شخص می تواند به زبانهای دیگر نیز صحبت کند. گزینه های موجود در فرم عبارتند از مندرین، عربی، کانتونیس، ویتنامی، ایتالیایی و یونانی. برای تمام زبانهای دیگر گزینه Yes Other Language Please Specify را انتخاب کنید و نام زبان را نوشته کنید.
اگر شخص بیشتر از یک زبان را استعمال می کند، پس زبانی که بیشتر استفاده می شود ذکر شود. اگر شخص در خانه تنها زندگی می کند، پس زبانی را که بیشتر با بازدید کنندگان استعمال می کند در جواب بنویسد. سوال 21. به چی حد می تواند شخص به زبان انگلیسی صحبت کند؟ این پرسش فقط برای افراد مطرح می شود که گزارش دادند که در خانه غیر از انگلیسی به لسان دیگر صحبت می کنند. گزینه های موجود در فرم عبارتند است: خیلی خوب، خوب، خوب نیستند، کاملا هیچ. این سوال را برای افرادی که نمی توانند صحبت کنند خالی بگذارید، که این شامل کودکان است که توانایی صحبت کردن را ندارند. سوال 22. اصل و نسب شخص چیست؟ حد اکثر تا 2 اصل و نسب را ارائه دهید. اگر با بیش از 2 نسل و نسب ارتباط دارید، پس با 2 اصل و نسب که بیشتر ارتباط دارید ارائه دهید. اصل و نسب به ریشه های قومی یا فرهنگی فرد اشاره دارد و می تواند به عنوان سابقه والدین یا پدر بزرگ و مادر بزرگ آنها محسوب شود. گزینه های موجود در فرم عبارتند است: انگلیسی، آیرلندی، اسکاتلندی، چینایی، ایتالیایی، آلمانی، بومی، جزیره تنگه تورس و استرالیایی. در مورد سایر اجداد لطفاً در خانه خالی معلومات ارائه دهید. سوال 23. دین فرد چیست؟ پاسخ به این سوال اختیاری است. گزینه های موجود در فرم عبارتند از بدون دین، کاتولیک، انگلیکن، یونایتد چرچ، اسلام، بودیزم، پرسپیتریان، هندویزم، ارتودکس یونانی و بپتیست. برای سایر ادیان دیگر لطفاً گزینه دیگر را انتخاب کرده لطفاً مشخص کنید و جزئیات را وارد کنید. پرسش های مرتبط به کمک از 24 تا 26. این پرسش ها در مورد کمک یا مساعدت است که ممکن است افراد برای انجام کارهای روزمره و بخش زندگی اجتماعی نیاز داشته باشند. سوال 24. آیا شخص تا به حال به فرد نیاز دارد که در فعالیت‌های مربوط به مراقبت به او کمک کند یا در کنار او باشد؟ به طور مثال انجام کارهای روزمره مانند غذا خوردن، حمام کردن، لباس پوشیدن یا تشناب رفتن. افرادی که می توانند در خانه از خود مراقبت کنند اما در خرید مواد غذایی یا کارهای دیگر به کمک نیاز دارند، باید به این سوال پاسخ منفی دهند. سوال 25. آیا شخص تا به حال به شخص نیاز دارد که در فعالیت‌های مرتبط به حرکت بدن به او کمک کند یا در کنار او باشد؟ این سوال در مورد کمک اضافی است که یک فرد برای حرکت بدن خود نیاز دارد. به عنوان مثال بلند شدن از جای خواب، حرکت در خانه یا مکان‌های دور از خانه. کمک‌های حرکتی و تغییرات در خانه به عنوان کمک در نظر گرفته نمی شود. سوال 26. آیا شخص تا به حال به شخص نیاز دارد که در فعالیت‌های ارتباطی به او کمک کند یا در کنار او باشد؟ این سوال در مورد کمک به فرد برای صحبت با دیگران یا گوش دادن به دیگران است. کمک‌های شنوایی و یا وسایط ارتباطی از جمله کمک ارائه شده توسط شخص محسوب نمی‌شود. چرا شخص به کمک نیاز دارد؟ سوال 27. دلایل نیاز به کمک یا نظارت که در پرسش های 24، 25 و 26 نشان داده شده است چیست؟ این سوال می پرسد که شخصی که به سوالات قبلی پاسخ مثبت داده است به چی کمک نیاز خواهد داشت؟ اگر یک فرم کاغذی دارید و برای هر سوال قبلی نو جواب دادید، بدون نیاز به کمک را انتخاب کنید. اگر فردی که به دلیل مشکلات در زبان انگلیسی به کمک‌های ارتباطی نیاز دارد ولی در برقراری ارتباط با زبان‌های دیگر کمک نیاز نداشته باشد، پس مشکل با زبان انگلیسی را انتخاب کنید. اگر فرد به دلیل خردسال بودن نیاز به کمک دارد، علامت پیری یا جوانی را انتخاب کنید. سوال 28. آیا دکتر و یا نرس به فرد گفته که دارای یکی از این مشکلات صحی طولانی مدت است؟ مشکلات طولانی مدت همان شرایطی است که انتظار می رود تا به مدت 6 ماه یا بیشتر از آن دوام کند. به طور مثال شرایطی که برطرف می شود ولی دوباره بر می گردد. هر گونه شرایطی که فرد برای تحت کنترل نگه داشتن بدویه نیاز داشته باشد و هر شرایطی که در حال بهبودی باشد. شخص باید همه شرایط را که وجود دارد انتخاب کند. گزینه ها عبارتند است: نفس تنگی، سرطان،
از جمله سرطانی که در حال بهبود است، زوال عقل از جمله آلزایمر، شکر، مریضی قلب به شمول حمله قلب، مشکلات صحت روانی به شمول افسردگی یا اضطراب یا سکته مغزی. اگر فرد دارای مشکلات صحی طولانی مدت نیست، نخر یا نو را انتخاب کند. سوال 29. آیا شخص در حال حاضر در مکتب یا مؤسسه تحصیلی مصروف درس خواندن است؟ این سوال می‌پرسد که آیا فرد به مکتب می‌رود یا در حال حاضر برای دریافت سند تحصیلی درس می‌خواند؟ همچنان می‌پرسد که آیا فول تایم یا پارت تایم درس می‌خواند؟ فقط افرادی که در حال حاضر به مکتب می‌روند یا در حال حاضر مصروف تحصیل هستند شامل این پرسش می‌شوند و نیز شامل همه کودکان در کودکستان نیز می‌شود. اگر کودک در یک هفته با مدت 15 ساعت یا بیشتر از آن به کودکستان می رود، پس این کودک یک کودک فول تایم در کودکستان محسوب می شود. اگر این فرد در حال حاضر در خانه به دلیل قرنطین یا دیگر محدودیت های کرونا به تحصیل نمی رود، اما معمولا در مکتب یا مؤسسه تحصیلی شرکت دارد و می رود، پس یکی از گزینه های بلی را انتخاب کنید. سوال 30. شخص به چه نوع مؤسسه تحصیلی برای تحصیل می رود؟ فقط افرادی که در حال حاضر به مکتب می روند یا در حال حاضر مصروف تحصیل هستند شامل این پرسش می شوند. اگر فردی به صورت آنلاین در حال تحصیل است و به شکل حضوری مراجعه نمی کند، نوع مکتب یا مؤسسه را که در آن ثبت نام کرده انتخاب کنید. برای فردی که در حال حاضر به دلیل قرنطین یا سایر محدودیت های کرونا در خانه درس می خواند، نوع مؤسسه تحصیلی را که فرد معمولاً در آن تحصیل می کند یا در آن ثبت نام کرده است انتخاب کنید. 31. فقط برای افراد 15 سال یا بیشتر پر کردن فرم را ادامه دهید. در فرم آنلاین تمام سوالات بعدی برای افراد زیر 15 سال پر نمی شود. سوالات بعدی در مورد آموزش یا تحصیلاتی که قبلا تکمیل شده مطرح می شود. سوال 32. آخرین سال مکتب ابتدایی یا ثانوی که شخص تکمیل کرده کدام سال است؟ این سوال در مورد بالاترین سالی که یک شخص در مکتب به پایان رسانده می پرسد. بالاترین سالی که فرد به پایان رسانده است آن را مشخص کنید، نه سال تحصیلی که در آن هستید. اگر بالاترین سال تحصیلی که فرد با پایان رسانده مکتب ابتدایی باشد، پس سال 8 یا پایین را انتخاب کنید. سوال 33. آیا شخص اسناد تحصیلی دارد؟ این سوال می پرسد که آیا فرد دوره های آموزشی معتبر را سپری کرده است یا نه که شامل سندهای تیف و پانتون می شود؟ اگر فرد پس از ختم تحصیلات ابتدایی هیچ مطالعه انجام نداده باشد، جواب نو را انتخاب کند. اگر فرد در حال حاضر مصروف کارآموزی، سند یا درجه تحصیلی است و قبلا به اتمام نرسانده، پس الا تکمیل آن علامت نخیر را انتخاب کنید. سوال 34. بالاترین سند تحصیلی فرد کدام است؟ تا جایی که ممکن است درباره سندهای تحصیلی معلومات ارائه کنید. جزئیات بیشتر مهم است تا ارائه شود. به عنوان مثال، به جای سرتیفیکیت بهتر است نوشته شود که سرتیفیکیت 2 یا سرتیفیکیت 3. سطح تحصیلات از بالاترین به پایین‌ترین عبارتند است: دکترا، ماستری، دیپلم فارغ التحصیلی، سرتیفیکیت فارغ التحصیلی که سند بالاتر از لیسانس می باشد، سند تحصیلی، فوق لیسانس، ادوانس دیپلما، دیپلما سرتیفیکت 4، سرتیفیکت 3، سرتیفیکت 2 و سرتیفیکت 1. سوال 35. رشته تحصیلات اصلی و تکمیل شده فرد کدام است؟ برخی از نمونه ها عبارتند از نلدوانی، تدریس در مکتب ابتدایی، حسابداری، آرایشگری یا مهمان نوازی. سوال 36. آیا شخص قبل از 1998 این سند را تکمیل کرده است؟ سوال 37. هر زن تا به حال چند نوزاد را به دنیا آورده است؟ برای این سوال تعداد کودکان را که هر زن به دنیا آورده است وارد کنید. سوال 38. مجموع درآمدی که معمولاً فرد دریافت می‌کند چقدر است؟ مجموع درآمد دریافت شده شخص ممکن است مبلغی نباشد که به حساب بانکی او اضافه می‌شود.
مجموع درآمد تمام مبلغی است که شخص قبل از پرداخت مالیات و یا پرداخت کرایه دریافت می کند. برای افرادی که در حال حاضر تحت محدودیت های قرنطینه زندگی می کنند، لطفاً مجموع درآمدی که معمولاً قبل از شروع قرنطینه دریافت می کردند را درج کنند. سوال 39. آیا هفته گذشته این شخص شغل داشت؟ منظور از شغل هر نوع کار است. از جمله کارهای معمولی، موقت، تمام وقت یا نیمه روز، یک ساعته یا کارهایی که بیشتر از آن است. اگر فرد به دلیل قرنطینه یا محدودیت‌های دیگر کرونا کار نمی‌کند، اما در 4 هفته قبل از قرنطینه فعلی کار کرده است، گزینه یس را انتخاب کند. اگر یک فرد در 4 هفته قبل از قرنطینه فعلی کار نکرده باشد، باید گزینه نو دید نات هاو ا ورک را انتخاب کند. برای افرادی که شغل نداشتند به سوال 51 مراجعه کنید. فرم آنلاین به طور اتومات سوالات دیگر حذف می کند و به سوال 51 می رود. نمبر سوال 40. در کاری که شخص هفته گذشته داشت، آیا شخص برای یک کارفرما کار می کرد یا در کاروبار خود کار می کرد؟ کسی که کاروبار خود را دارد و در همانجا مصرف کار باشد، باید گزینه Working in own business را انتخاب کند. سوال 41. کاروبار شخص انفرادی بود یا سهامی مانند PTY Limited؟ کاروبارهای کوچک در جمله کاروبارهای انفرادی حساب می شود. سوال 42. آیا کاروبار شخص مردم را در کار استخدام می کند؟ به شمول کسانی که در کاروبار شخص به کار استخدام شده است به صورت دوامدار در شبه سرشماری، گزینه ها طور زیل است. هیچ کارمند غیر از مالک یا مالکان ندارد. بین 1 تا 19 کارمند دارد. 20 و یا بیشتر از آن کارمند دارد. سوال 43. هفته پیش مسلک شخص در وظیفه اصلیش چی بود؟ این سوال در مورد این است که شخص در وظیفه من هستی چی کار میکرد؟ و نام وظیفهش چی بود؟ تنها در مورد وظیفه اصلی شخص بنویسید. وظیفه که بیشترین ساعت در آن کار کرده است. نام وظیفه را تا حد امکان به جزئیات بنویسید. کار را که شخص در وظیفه انجام می دهد، عنوان آن ممکن طور زیل باشد. صفاکار خانه، آشپز و راننده موتر باربری. نمبر سوال 44. در مسلکی که شخص کار می کند، در حقیقت کدام کارها انجام می دهد؟ این سوال در حقیقت در مورد این است که مردم چی می کنند و چی نوع وظایف را انجام می دهد. شما باید درباره کارهایی که شخص همه روزه انجام می دهد راپور دهید. نمبر سوال 45. وظیفه اصلی که شخص هفته قبل انجام داده در آن وظیفه نام کاروبار استخدام کننده چی بود؟ این سوال در مورد نام کاروبار و اداره است که شخص در آن وظیفه انجام داده است. نمبر سوال 46. در جایی که شخص کار می کند، چه چیز می تواند آن صنعت یا کاروبار را به خوبی تشریح کند؟ این سوال از شخص می پرسد تا صنعت، کاروبار و خدماتی که استخدام کننده به خاطر کار برایش مساعد کرده را بیان کند. به گونه مثال، خدمات رنگمالی، خدمات تیکوی مواد غذایی و یا خدمات پاککاری خانه. نمبر سوال 47. کاروبار استخدام کننده کدام مواد اصلی را تولید و کدام خدمات را فراهم می کند؟ ما این سوال را به خاطر می پرسیم تا بفهمیم که کاروبار استخدام کننده کدام اشیا را تولید و کدام خدمات را فراهم می کند. به گونه مثال، اگر کسی خانه را پاک می کند، به این معنا که ادارش خدمات پاککاری خانه را مهیا می کند. نمبر سوال 48. کار اصلی که شخص در هفته قبل انجام داده بود، آدرس آن چی است؟ هدف این سوال این است که در جایی که شخص کار می کند، آدرس آن را باید بنویسید. هر قدر معلوماتی که دارید آن را نوشته کنید. به گونه مثال، نمبر کوچه، نام کوچه، نام منطقه و شهر. کسانی که به دلیل محدودیت های ویروس کرونا از خانه کار می کنند، آدرس جای را نوشته کنند که معمولاً به آنجا می رفتند. نمبر سوال 49. در دهم آگوست سال 2021، در روز سرشماری این شخص چگونه به کار رفته بود؟ تمام راه‌های را نشانی کنید که شخص به خاطر رفتن به کار استفاده کرده است. به گونه مثال، اگر شخص تا ایستگاه بس در موتر خود می رود و بعداً در بس می رود، پس موتر و بس هر دو را انتخاب کنید. نمبر سوال 50. هفته قبل شخص در تمام وظایف خود چند ساعت کار کرده است؟ تمام ساعتی که شخص در هفته
قبل از شب سرشماری کار کرده شامل این می شود، به شمول ساعت که از خانه کار کرده و یا اضافه کاری کرده است. رخصتی و غیر حاضری مریضی شامل آن نمی شود. نمبر سوال 51. آیا این شخص در 4 هفته گذشته به صورت دوامدار در جستجوی کار بود؟ به گونه مثال، درخواست برای یک وظیفه، زنگ زدن به فامیل و یا دوستان برای وظیفه، اینترویو برای وظیفه، راجستر شدن با اداره کاریابی. اگر شخص هم در جستجوی وظیفه فول تایم است و هم پارت تایم، پس باید بله را انتخاب کند. وظیفه فول تایم به آن معنا است که 35 ساعت کار و یا بیشتر در یک هفته باشد. اگر کسی با سنتر لینک راجستر باشد و پول جاب سیکر را میگیرد، پس باید گزینه نخیر را انتخاب کند. اگر این شخص کار پیدا می کرد، آیا می توانست هفته قبل کار را آغاز کند؟ این سوال تنها برای کسانی است که در سوال 51 گزینه بله را انتخاب کرده که بله در جستجوی کار است. سوال 53، آیا این شخص گاهی هم در نیروهای دفاعی استرالیا خدمت کرده است؟ این سوال در مورد اشخاصی است که در اردو، نیروهای هوایی، بحری و یا ساحات دیگر نیروهای دفاعی استرالیا خدمت کرده باشد. خدمات را شامل نسازید که غیر از نیروهای دفاعی استرالیا در کشور دیگری انجام داده اید. سوال 54، در 12 ماه گذشته آیا این شخص گاهی داوطلبانه بدون معاش با کدام اداره و یا گروه کار کرده است؟ در این سوال کمک های شامل می شود که شما برای پروگرام های سپورتی، خیریه، نرسینگ هوم، مکتب یا در جلسات و کمیته های مکتب انجام داده اید. کدام کارها را باید شامل نسازید؟ کاری که شما در بدل پول و یا برای کاروبار خانواده انجام می دهید، کاری که در بدل پول حکومتی انجام شده است، کاری که شما باید به خاطر تحصیلات انجام می دهید، کاری که به خاطر محکمه یا امر کمیونیتی سرویس انجام می شود. نمبر سوال 55، آیا این شخص هفته قبل در فامیل خود بدون پول کار کرده است؟ این سوال در مورد کارهای روزمره است، مانند پاککاری و آشپزی که مردم در خانه خود بدون پیسه انجام می‌دهند. کارهایی را که در بدل پیسه انجام داده اید شامل آن نسازید. مراقبت از کودکان، بزرگسالان و مردمی را که بدون پول انجام داده اید نیز شامل آن نسازید. سوال 56، در 2 هفته گذشته آیا این شخص از عضو خانواده خود و یا کسی که معیوب باشد مریضی دراز مدت داشته باشد بدون پیسه مراقبت و کمک کرده است؟ این سوال در مورد کمک است که با مریض و یا شخص معیوب بدون پیسه شده باشد، به گونه مثال به شمول غسل دادن، کالا پوشاندن، راه رفتن، حمایت احساساتی، پاکی، آشپزی، باغداری، اپوینتمنت ها و همچنان حمایت در فعالیت های دیگر اجتماعی. سوال 57، در 2 هفته گذشته آیا این شخص بدون معاش از کدام طفل یا کودک مراقبت کرده است؟ کمکی که در جریان قرنطینه با طفل در درس‌های آنلاین صورت گرفته شامل آن می شود. تنها مراقبت از اطفالی که کمتر از 15 سال عمر دارند شامل آن می شود. به یاد داشته باشید که تنها مراقبت از کودک خود را شامل سازید. معلومات شخصی کسانی که در شب سرشماری دور از خانه هستند. اگر شما در فرم آنلاین ذکر کرده باشید که در شب سرشماری هیچ کسی دور از خانه نبود، پس باید از چند سوال آینده صرف نظر کنید. اگر شما فرم کاغذی را خانه پوری می کنید و شما در آن ذکر کرده باشید که در شب سرشماری بعضی اشخاص دور از خانه بودند، پس باید به سوالات زیر جواب بدهید. سوال 58، آیا در شب سه شنبه 10 آگست سال 2021 شخصی که همیشه در این خانه زندگی میکرد دور از خانه بود؟ این سوال در مورد کسانی است که معمولا در همین آدرس زندگی میکنند اما در شب سرشماری دور از خانه هستند. مردم میتوانند دور از خانه باشند به دلیل در شفاخانه هستند، در خانه دوستان یا خویشاوندان خود هستند، به یک وظیفه کوتاه مدت رفتند، در رخصتی هستند، کودک در بوردینگ سکول است، کودک در شب سرشماری در خانه دیگر است و در آنجا از او مراقبت می شود. اگر کسی در محل سکونت شما زندگی می کند اما به تاریخ 11 آگست دوباره به خانه برگشته باشد، پس معلومات آن شخص را نیز باید ذکر کنید و در همین آدرس ثبت شود. سوال 59، برای هر آن شخصی که در خانه نیست سوالات زیر را جواب دهید. باید داشته باشید هر آن شخص که در شب سرشماری در خانه نیست، در شب سرشماری در هر جای استرالیا که باشد
باید فرم را خانه پوری کند. برای هر شخص که در خانه نیست سوالات زیر را جواب دهید. نام شخص، جنس، تاریخ تولد و سن، اگر اصل ابوریجنال و تورستریت آیلندرز داشته باشد، اگر شخص شاگرد فول تایم باشد، رابطه شخص با شخص اول یا شخص دوم در خانه چی است؟ سوالات در مورد خانه و محل سکونت. اگر شما فرم را به صورت آنلاین خانه پوری می کنید، سوالات در مورد محل بود و باش وقت به شما می آید که تمام باشندگان خانه سوالات را جواب دهند. سوال 61. محل بود و باش یا خانه چند اتاق دارد؟ اتاقهای خواب را حساب کنید که در پلان خانه سازی به شکل اتاق خواب دیزاین شده باشد. حتی اگر فعلا شما آن را برای هدف دیگر استعمال می کنید، مانند دفتر، جاهایی را حساب نکنید که مانند اتاق اصلی، اتاق نانخوری و یا بالکن، حتی اگر شما در آن خواب هم می کنید. سوال 62. آیا این محل سکونت کاملا ملکیت شما است؟ با مورگیج ملکیت شما است؟ از طریق شیرد اکویتی سکیم خریداری شده، کرایه شده، بدون کرایه گرفته شده و یا دیگر؟ سوال 63. این خانه را از کی به کرایه گرفته اید؟ از رهنما، از دیپارتمنت هاوزینگ حکومت، از اداره فراهم کننده خانه در جامعه، از والدین یا دوستان که در این خانه زندگی نمی کنند، از مدیر پارک رهایشی، از استخدام کننده دولتی و یا از استخدام کننده شخصی. اداره های فراهم کننده محل بود و باش در جامعه از جمله اداره های غیر انتفاعی می باشد، مانند گروه های خیریه و یا کلیسا که برای کسانی که عاید کم دارند خانه های کرایی را فراهم می کنند. سوال 64. خانواده شما برای این خانه چقدر پول پرداخت می کند؟ این معلومات به خاطر ای است تا بفهمیم که مردم در قسمت‌های مختلف استرالیا برای محل بود و باش چقدر پول می دهند. این همچنان کمک می کند ما را تا بدانیم که مصارف کرایه و مورگیج چگونه به توانایی مردم در خرید اشیا تأثیر دارد. اگر شما مقدار دقیق آن را نمی دانید، پس تخمین کنید. آخرین سوال در مورد آرشیف ملی. سوال 65. آیا هر شخص موافق است که نام، آدرس و دیگر معلومات او که در این فرم موجود است توسط آرشیف ملی استرالیا نگهداری شود و بعد از 99 سال به صورت عام قابل دسترس باشد؟ جواب این سوال اختیاری است. هدف این سوال این است که آیا هر شخص موافق است که نام، آدرس و دیگر معلومات او که جمع‌آوری شده بعد از 99 سال قابل دسترس مردم عام باشد؟ قبل از این که شما به این سوال جواب دهید، با تمام اعضای خانواده صحبت کنید که جواب آنها چی است. هرگاه جواب این سوال نباشد و یا جواب داده نشده باشد، پس معلومات در آرشیف ملی نگهداری نمی شود. اگر نظر یکی از اشخاص معلوم نباشد، پس این سوال را برای آن شخص خالی بگذارید. در مورد کودکان به این سوال صرف وقتی جواب دهید که خصوصاً والدین آنها و یا سرپرست قانونی آنها موافق باشد. در غیر آن این سوال را برای کودکان خالی بگذارید. سرپرستان قانونی می توانند به نمایندگی از بزرگان نیز جواب دهند، کسانی که به صورت قانونی توان انتخاب کردن ندارند. اگر شما موافقی سرپرست را ندارید، پس این سوال را خالی بگذارید. بسیار زیاد تشکر از این که امروز با ما بودین. ما واقعا از شما قدردانی میکنیم که وقت خود را صرف تکمیل سرشماری نمودید. جواب هر سوال مهم است. اگر شما سرشماری را در فرم کاغذی خانه پوری کرده باشید، پس شما باید آن را در همان پاکتی که به شما داده شده برای ما روان کنید. ارقام سرشماری از وسط سال آینده نشر خواهد شد و از آن برای پلان کردن پروگرام ها و خدمات اجتماعی کمک گرفته می شود. مشارکت شما در ساختن آینده بهتر برای همه ما کمک می کند. برای معلومات بیشتر از صفحه www.census.abs.gov.au دیدن کنید. باز هم تشکر و در امان باشید.